بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت شما بینندگان عزیز و همراهان در شبکه جهانی کلمه عرض سلام دارم. خوشبختی، سعادت رو، آرامش و امنیت و رفاه و آزادی رو برای تک تک شما عزیزان در هر جای دنیا که هستید آرزو میکنم. بله، ما بینندگانمون مخصوصا تو این مدتی که اینترنت وصل شده در داخل ایران نظراتشون رو متعاقباً داریم، پی در پی و پیام‌هاشون رو میفرستن. سپاسگزاریم از اعلام نظراتتون. مشکلاتی رو هم که خب در جامعه هست یا در خانواده ها میفرستید. شاید نهایت کاری که بشه بتونیم در حق شما داشته باشیم اینه که اگر مطلبی رو بلد باشم راهنماییتون کنم. اما تلاشمون این خواهد بود که در برنامه‌ها مفید واقع بشیم، مطالبی رو ارائه بدیم که به درد شما بخوره، به درد کسانی بخوره که تشنه‌اند. میدونید اگر کسی تشنه نباشه، صدها گالون آب متعدد از کوهسارهای گوناگون از سراسر جهان با مواد معدنی متفاوت در اختیارش باشه، براش هیچ معنا و ارزشی نداره. اما یه آدمی که فرض کنید تشنه است، تو صحرا، هوای گرم تابستانه، حتی اگه یک برکه گلالود که ببینه، اون آب براش خیلی ارزشمنده. داستان تشنگی و طلب آب خیلی مهمه. اگر تو تشنه باشی به دنبال آب میری. وقتی به دنبال آب رفتی، از زمین و زمان برای تو آب میجوشه. و این طبیعت داستان خلقت الله رب العالمینه. تو وقتی به یک نسبت به موردی یا شیئی یا چیزی احساس نیاز میکنی، اون نیاز تو تحولاتی رو به دنبال میاره. قدیمی ها میگفتن اختراع و اکتشاف مادر احتیاجه. یعنی احتیاج بشر سبب میشه که اختراعات روز به روز بیشتر بشه. هرچه احتیاجات بیشتر میشه، اختراعات هم بیشتر میشه. خب با توجه به توان و تمدن و صنعت و تکنولوژی که بشر یاد میگیره، خب طبیعتاً بهتر هم میتونه تو این زمینه حرکت کنه. هرچه نیاز بشر، مثلا فرض کنید به سوختهای جامد، سوختهای مایع، سوختهای گاز بیشتر میشه، میبینید اکتشافات برای به دست آوردن منابع اون هم بیشتر میشه. این یک امر خیلی طبیعیه. شما وقتی گرسنه میشید، خب به دنبال غذایی هستید که اون بتونید توسطش سد جو بکنید. خب برای این تلاش میکنید. پول ندارید، کار باید بکنید، پول به دست بیارید، حرفه‌ای داشته باشید. یعنی بر اساس آنچه که نیاز ما هست ما حرکت میکنیم. یکی از نیازهای اولیه بشر عدالته. عدالت چه در زندگی فردی و چه خانوادگی و چه در مجموعه بزرگ یک سرزمین. در کنار عدالت مساوات، در کنار مساوات آزادی، در کنار این آزادی امنیت و در کنار اون رفاه، در کنار اون حقوق مساوی و آنچه که بشر بهش نیازمنده. وقتی نگاه میکنیم به همین انسان‌هایی که امروز در دنیا هر کدوم میشناسیم، به ویژه که بالاخره خب این شبکه‌های اجتماعی و اینترنت در اختیار همه هست، هر جای دنیا داریم میریم میبینیم زندگی‌هاشون رو. هرچند که خیلی از این کلیپ‌ها تصنعی، ساختگی، نمایشی، جهت پول در آوردنه، اما میتونیم به راحتی دنیا رو بشناسیم، میتونیم آگاه بشیم و میبینیم این نیاز عمومی بشره. فقدان عدالت در جهان بشری یکی از بزرگترین دردها و احتیاج اصلی بشر هست.
چرا من این مبحث رو مطرح میکنم؟ میخوام برگردیم به 1400 خورده ای سال قبل، زمانی که به اعتبار بعض مورخان میگن 6 امپراتوری یا 2 امپراتوری بزرگ و 10 ها پادشاهی که تحت پوشش این امپراتوری ها بود وجود داشت. حاکمان و حکم روایانی که حداقل در بخش قلب مرکزی بشری که تصور بکنید اروپا و آسیا باشه و قلب اون اینها حضور دارن. تاریخی رو که بررسی میکنیم در اون زمان میبینیم که دین تحریف شده هست. چه آنچه که از موسی علیه السلام باقی مونده و چه آنچه که از عیسی علیه السلام باقی مونده توسط خاخام ها و کشیش ها و بالاخره احبار و رهبان تحریف شده. چه آنچه که در ایران اگر بر این باور باشیم که زرتشت پیامبر بوده تحریف شده. چه آنچه که در شرق وجود داره. در کنار این تحریف شکلگیری دیکتاتوری ها و استبدادهای فرساینده و وحشتناک و نژاد پرستانه کمر بشریت رو خورد کرده. خونهای مقدس، ژنهای مقدس، طبقات مقدس، طبقه پادشاهان، طبقه موبدان، طبقه نظامیان، طبقه سرمایه‌داران و صنعتگران و کشاورزان، چه داستانیه؟ این طبقه بندی چیه؟ وقتی به بیزانس نگاه میکنید میبینید فقط آن مجموعه‌ای که با امپراتور و جن امپراتوری در ارتباطن، در اوج رفاهن، در کنار اونها کلیسا هست و بالاخره عناصر کلیسا که حامیان اونها هستن. به جزیره العرب که برمیگردیم نگاه میکنیم که اصلا خیلی عجیبتر، پراکندگی قومی، پراکندگی اقتصادی، پراکندگی خانوادگی، پراکندگی فکری و برهم خوردن بسیاری از مواردی که اصلا ما نمیدونیم چه هست و چه نیست. همه اینها رو که کنار هم میذاریم ببینیم بشر تشنه است. در اوج این تشنگی ظهور محمد صلی الله علیه و سلم هست. به عنوان پیام آورنده‌ای که بتونه بشریت رو از این اوهام، از این خیالات، از این خرافات، از این تبعیض‌ها، از این نژاد پرستی، از این وضعیت طبقاتی، از این وضعیتی که بشر باهاش مواجه از نظر اخلاقی نجات بده. واضح ترین دلایل در مورد زندگی جاهلیه قبل از اسلام اشعار معلقات سبع یا به عبارتی اشرم هست. اون 3 معلقه دیگه، اشعاری که از عرب جاهلی باقی مونده، اشعاری که از سعالیک باقی مونده و در تاریخ ثبت و ضبط شده و ربط شده، وجود داره. وقتی نگاه میکنیم میبینیم در کجا وجود دارن اینا، در کجا هستن. شاعری که میگه و من لم یدد حوده بسلاحه یهدمی و من لم یظلم الناس یظلمی. هر کسی از محدوده خودش با اسلحه خودش دفاع نکنه نابود میشه و هر کی به مردم ظلم نکنه بهش ظلم میشه. داستان بکش زنده بمان، گرگ باش تا گرگان تو را ندرن. چه اتفاقیه؟ هر کسی باید از محدوده خودش حفاظت بکنه. تا ظالم نباشی نمیتونی در جمع ظالمان زندگی کنی و مظلومانه بر تو زندگی خواهد گذشت. انسان مگه چه تفاوتی داره با انسان؟ به خاطر رنگ پوست تفاوت داره؟ به خاطر خانواده تفاوت داره؟ نه، همه انسان ها از یک آدم و حوایی بیشتر که نیستن. این تفاوت ها چرا پدید اومده؟ از قلب این اتفاقات. قبلا بهتون گفتم که مثلا اگر یکی از سرداران عرب می اومد یا یک فردی از اشراف عرب یا بزرگان شناخته شدگان با یک غلامزاده‌ای ازدواج میکرد، این فرزندی که از اینها به دنیا می اومد طبیعتاً از نظر ژنتیکی دارای یه سری مشخصات بود که نمونهش شنفرا هست که لبهای بزرگی داره و خب با اون قبیله پدری خودش که سردار هست این مشخصات نداره و تحقیر میشه. و یک شاعر دیگری هست، موارد دیگه که اینا در شعر
جاهلی قبل از اسلام اومده، نشون میده که بشر در چه وضعیتی. اخلاق در اوج رذالت و پایینی. طرف میگه که من هیچ باکی ندارم اگر میخوام بمیرم، در حالی که از شراب سرخ رنگ غرق بشم و در اون لحظه مرگ خودم. یعنی لاابالیگری در اوج خودش هست. اخلاق و فساد جنسی به مرحله رسیده که حتی یک فرد همسرش رو باید بفرسته برای اینی که از ژن برتر باردار بشه و موارد دیگری، ازدواج‌های ساعتی و ازدواج‌های پولی و هرزگی‌های دیگه. افتخار یک شخص اینه، از شعار طرفت ابن عبد، از افتخاراتش در شعر اینی میاره که این جز افتخاراتش آویزان شده در کعبه است که بیتونه چنان شجاعانه، جسورانه، سریع، مخفیانه، البته اون شجاعت خودش اونجا میاره، همسر فردی رو از توی آغوش شوهرش بدزده بیاره و با اون تصاویر زشت و مستهجنی که باور کنید هیچ دوربین فیلمبرداری و هیچ تصویربرداری، هیچ فیلمبردار و کارگردانی نخواهد تونست تصاویری که اونها در شعر خودشون به نمایش گذاشتن از این وضعیت اخلاقیشون به تصویر بکشه. شگفت زده میشید. این رو متخصصین زبان عربی وقتی باز میکنن از جهات بلاغی، لغوی، تصویر نمایی، انسان شگفت زده میشه و شوکه میشه. یک که چه استعدادی وجود داره که میتونه تمام آنچه رو که از زشتی‌های خودش هست به زیباترین حالت در پرتو رنگ‌ها و نور مهتاب و سایه‌ها به نمایش بکشه و چه وقاحتی که این رو افتخار خودش میدونه. این انسانه. خب از این چی پدید میاد؟ اسلام ظهور میکنه در زمانی که بشر غرق ظلم و ستم و نژاد پرستی و فرقه گرایی و اوهامه. از شاگردان محمد صلی الله علیه و سلم میبینید ابوبکری هست که سیستمی رو که محمد صلی الله علیه و سلم و برنامه دعوی رو که پیامبر ابلاغ شده بهش و بهش ارسال شده و اون ابلاغ کرده به شاگردانش رو تعلیم داده، اون رو تحکیم میده. و عمر رو میبینید نابغه ای از نوابغ ممتاز جهان بشریت، نبوغ در همه ابعاد، نبوغ در همه ابعاد. وقتی دارم خدمتون از عمر صحبت میکنم، عمر فاروق رضی الله عنه، تنها نمیخوایم در این بخش بیایم به سیرت ایشون اشاره بکنیم، به فضائل ایشون، اینکه چگونه مسلمان شد پیامبر صلی الله علیه و سلم در مورد ایشون چه فرمود، ایشون چه کرد در دوران خلافت ابوبکر، چه کرد در دوران خلافت خودش، چه کرد. نمیخوام به این حالات بپردازیم، میخوام به این نکته بپردازم که نابغه ای رو جهان بشری، شخصیت ممتاز و ویژه‌ای رو جهان بشری شاهده که میتونه در یک زمان بسیار کوتاه، محدود، به هم ریخته، سراسر جنگ و ستم، امپراتوری ها رو در هم بشکنه و از قوم و قبایلی که تا اون لحظه سیستم مدرن حکومترانی رو مثل اون چه که امپراتوری ها تجربه کردن تجربه نکرده بودن و نهایت یک نوع سیستم سیاسی همون قبیله بود که در اونجا حضور داشت، یا چند قبیله که با هم مثلا در مکه زندگی میکردن، یا در مدینه که میبینید اوس و خزرج شده چه جنگ‌هایی بینشون رخ میده و داستان اون جنگ‌های خونینی که در تاریخشون هست. حالا در کنار همه اینها یه دفعه میبینید شخصیتی مثل عمر فاروق رضی الله عنه سیستمی رو سازماندهی میکنه، مدیریت میکنه، راه اندازی میکنه و شکل میده که بشر امروز دانشمندان، سیاستمداران، تاریخ نگاران، جامعه شناسان، اقتصاددانان، متخصصان فنون نظامی، روانشناسان، متخصصان بحث خانواده، اخلاق، دین پژوهان، همه شگفت زده میشن که عمر چگونه تونست چنین تغییری در کل جهان بشری در نظر بگیریم، چون اکثریت جهان بشری که در اون موقع دیگه در تصرف مسلمانان در عهده عمر قرار گرفت، چگونه تونست این کار رو بکنه.
و این سوال پیش میاد: آیا سیستم و رهبری عمر در دنیای مدرن امروز میتونه حکم فرما باشه؟ آیا رهبری عمر به عنوان رهبری مدرن در دنیای بشری امروز که ابرقدرت‌هایی وجود دارن، از امریکا در نظر بگیرید و بالاخره حالا کشورهای اروپایی که از انگلستان و مجموعه اتحادیه اروپا و روسیه و چین هستن، کشورهایی که دارای سلاح اتمی هند و پاکستان و کره شمالی و سایر مجموعه های دیگه، آیا در این شرایط جهان امروز که ما شاهدش هستیم، اخبارهای جنگ و ظلم و ستم و جنایت رو میبینیم، آنچه که در سرزمین خودمون تجربه کردیم حداقل بیش از 500 سال از زمان ظهور صفویه، آیا میتونه رهبری مدرنی مثل رهبری عمر این سرزمین ما رو نجات بده؟ این یک بحث کلیدیه. شما اگر به آرا و نظریات مستشرقان، مورخان، اساتید و پژوهشگران دانشگاهی در سراسر دنیا مراجعه بکنید، گفتم در همه ابعاد متوجه میشید که چگونه متأثر شدن از این مقطع تاریخی که عمر به عنوان یک خلیفه قرار میگیره یا به عنوان یک رهبر فرمانروا که میتونه چنین شرایطی رو مدیریت کنه، که امروز بعد از 1400-500 سال بشر تشنه اون روز هاست، تشنه اون عدالته. این همون چیزیه که خیلی از اسم عمر وحشت دارن و خوششون نمیاد. جامعه شناسان سیاسی و نظامی و اقتصادی و کسانی که گفتم در همه ابعاد، چون دیگه یک چیز شمولیه، عمر دیگه یک فرد نیست، یک مرشد خانقاه نیست، یا یک عالم و نویسنده یک کتاب و یک جریان نیست، یا یک فرد معمولی نیست، فرمانروای جهانی است با ابعاد بسیار گسترده. میان حالا اینو بررسی میکنن که چگونه میشه ما عمر رو به عنوان یک الگوی تاریخی در دنیای بشری امروز داشته باشیم. واقعا شرایط دولت نوپایی که عمر تونست پدید بیاره، خب اصلا عرب تا قبل از عمر، حتی در دوران ابوبکر صدیق، شما این سیستم مدیریتی رو ندارید، چون ایشون فقط در اون 2 سال خورده ای از خلافت خودش تونست بحران درون جزیره العرب رو آرام بکنه. پیامبران دروغین و شورشگران و عناصر وابسته یا نیروهای نیابتی امپراتوری فارس، امپراتوری روم، مرتدان و مانعین زکات و تونست این مجموعه رو به آرامش برسونه. اما در دوران عمر دیگه جریان متفاوته. دیگه نیروهای امپراتوری ساسانی و امپراتوری روم از داستان نیابتی دیگه کارشون گذشته، وارد مرحله نبردی روی با مسلمانانی هستند و شاگردان پیامبر که به فرماندهی و رهبری عمر داره صورت میگیره و شورایی که زیر نظر عمر هست و با عمر هست. قدم به قدم، لحظه به لحظه سرزمین ها فتح میشه. این فتوحات رو ما شاهدشیم. بر همین اساس وقتی که به مطالعات تطبیقی میرسن، حالا من یه سری موارد آوردم که انگلیسیه، چون من از نظر تلفظ انگلیسی و فهم خیلی از لغات مشکل دارم، بیشتر از این هوش مصنوعی استفاده میکنم. در یک چارچوب اصلی میان رهبری عمر رو بررسی میکنن. خوب دقت کنید، وقتی در مطالعات تطبیقی هست میگن آقا عمر به عنوان یک الگوی تاریخی نیست، فقط بگیم در یه الگوی تاریخی یه فرمانروایی اومد، نه، عمر شخصیتیه که تونسته دولتی نوپا رو شکل بده که اون الگوها قابلیت این رو داره که حتی در جهان بشری امروز به شرطی که عناصرش باشن. چون نگاه کنید، عناصری که وجود داشت در دوران عمر، شاگردان و فارغ التحصیلان مدرسه نبوتن. شاگردان و فارغ التحصیلان مدرسه نبوتن. سخنی که یک فردی رو به حضرت علی رضی الله عنه میکنه که چرا ما در دوران ابوبکر و عمر و عثمان این اختلاف و جنگ داخلی رو به این شدت نداشتیم که در دوران تو هستش، میگه برای اینکه در دوران ابوبکر عمر بود، عثمان بود، من بودم و بقیه مجموعه کنارش بودیم. تنها نبود ابوبکر، مجموعه فارغ التحصیلان شاگردان ممتاز مدرسه نبوت.
در دوران عمر به همین صورت، فقط ابوبکر نبود و بقیه ماها بودیم. در دوران عثمان فقط عمر نبود و بقیه بودند و تعدادی به شهادت رسیده بودند. ولی من چه کنم که الان در دوران من امثال شماها برای من باقی موندید؟ پس ببینید عناصر که میتونه فکر نوپا و قدرت نبوغ عمر رو در رهبری مدیریت جهان بشری به عنوان یک رهبری که در عدالت و آزادی و برابری و مساوات و از همه ابعاد مطرح بکنه، به همین عناصر بستگی داره. حالا پس تنها ما این صحبت میکنیم، یکی میگه خب الان عمر میتونه، نه، زمانی اگر اون الگوها باشن که نیاز به این عناصر هست که بازوهای این باشن. اینه که 4 مؤلفه اینجا مطرح میشه که چگونه یک رهبری تحول آفرین ایجاد بشه. خوب دقت کنید، یک الگو در طی تاریخ اسلام هم از افتخارات بسیاری از سلاطین و حکام مسلمانان، چه از خلفای عباسی و خلفای اموی و عثمانی باشه، چه از حاکمان و سلطانهایی که تحت مجموعه زیر مجموعه اونها بودن، از افتخارات بعضی از اونها بود که ما از عمر الگو میگیریم. از عمر الگو میگیریم. معاذالله نگاه کنید، این نیست که خدای نکرده ما عمر رو برتر از ابوبکر و یا رسول الله صلی الله علیه و سلم بخوایم بدونیم، معاذالله نه. اما خب شرایطی که عمر درش قرار گرفته و موقعیتی که هست و اون نشانی رو که این نشون میده از این پرتو توحید آسمانی، از این رحمت الهی در اسلام، یعنی تجلی رحمت اسلام رو شما در دوران عمر میبینید. اون وعده الهی که خدا برای مسلمانان میده که وعده تمکین میده، در دوران عمر میبینید. اون وعده عدالت و مساوات رو در دوران عمر میبینید، چون در اون فرصت دیگه پدید نمیاد. بعد خب فتنه‌گران داستانها رو داره. در 10 سال اول خلافت حضرت عثمان هم ما این رو میبینیم و این تجلی عملا بود، حالا به نوعی، اما اون قدرت و سازماندهی نیست. پس این رهبری تحول آفرینی که ما صحبت میکنیم در موردش، گفتن آقا 4 تا مؤلفه داره. 4 تا مؤلفه. خوب دقت کنید چگونه یک چنین رهبری پویا و تحول آفرین مثل عمر شکل میگیره. یکی این که رهبر باید خودش الگو باشه. خوب دقت کنید، رهبر باید الگو باشه که دیگران بتونن ازش الگو بگیرن. خیلی ساده بگم، پدر مادری که دروغ میگن نمیتونن برای فرزندانشون الگوی خوبی باشن که به بچه یاد ندن که دروغ نگه. پدر یا مادری که فرصت طلبه و مال طلبه و دنبال اینی که باد کدوم ور میوزه، خب نمیتونه به بچه‌ش استقلال رو یاد بده. بچه‌ای مثل خودش برده و نوکر رو دنبال باد و بادبادک میگرده که جهت باد کدوم طرفه. حاکمی که خودش دزده، خودش فاسده، خودش معانی حقیقت توحید و عدالت رو نمیفهمه و عمل نمیکنه، خب این نمیتونه الگو باشه. اولین گام در موفقیت عمر فاروق رضی الله عنه در خلافت، من یارم از مجموعه تحقیقات دانشگاهی آکسفورد، کمبریج و بسیاری از دانشگاه‌های دیگه که معتبر بودن در جهان در آوردم که حالا اگه لازم میشه اسامیشون هم خواهم گفت، خودتون هم میتونید سرچ کنید براتون میاد، که میگن این الگوی این 4 تا مؤلفه اینی که رهبر باید خودش الگو باشه. و عمر عملاً از نظر تطبیقی میبینید که این الگویت خودش رو داره. الگویت خودش رو داره. ساده زیستی شرط بعدی یک رهبره. ساده زیستی رهبر اینی که نگاه کنید خاطره عمر امروز در ذهن من و شما باقی مونده که حضرت حسن رضی الله عنه میگه، شنیدید دیگه، بار بار شنیدید که عمر داشت خطبه نماز جمعه میخوند و من داشتم پینه های لباسش رو حساب میکردم. یا جای دیگه میگه که لباسش همون لباس داشت شسته بود و داشت خودش رو باد میزد، خیس بود اومده بود. یا اون شخصی که به لباس عمر ایراد میگیره، پارچه تقسیم شده به صورت مساوات، لباس تو اندازت مال ما کوتاهه، که پسرش جواب میده که من سهم خودم رو دادم. یا اون زنی که به عمر میگه که تو حق نداری در مورد حقوق زنان و مهریه اونها نظر بدی، میگه حق با توه. و موارد متعدد در سیرت عمر رضی الله عنه میبینید. این ساده زیستیه. وقتی که نماینده امپراتور روم میاد میگه قصر عمر شما کجاست؟ میگه عمر ما قصر نداره. قصر پادشاهی که شما پادشاه نداریم.
نگهبانانش کجان؟ گوشه زیر سایه درختی خوابیده. و اون فردی که میاد این صحنه رو میبینه آدم عادی نیست، سفیر امپراتور روم، شخصیتیه که رهبران جهان رو دیده، با نگاه اونها آشناه، با تاریخ بشریت در زمان خودش حداقل آگاهی داره و رهبران و فرمانروایان، و به خوبی از صفات عمر آگاهی داشت برای اومدن، برای مذاکره، برای هدایا، برای اینی که بتونن بالاخره به یک صلح و صفایی برسونن. من همیشه گفتم یکی از زرنگی های امپراتوری بیزانس و اینی که موندن اینها تا قرنها و حتی بعدها بالاخره حتی میبینید در دوران عثمانی ها هنوز حضور دارن، درست بعد قسطنطنیه سقوط میکنه، اما بعد این امپراتور روم غربی که هست، یکی از سیاست ها اینا بود که اینها بلد بودن مذاکره کنن، بلد بودن گفتمان کنن. همین چیزی که شما امروز در حکومت نظام آخوندی ایران میبینید، بلد مذاکره کنه. درست ستمگر، جنایتکار، دزد مردم رو در فقر دارن مذاکره میکنن، دارن بازی میکنن و طبیعیه در دنیا این گونه. و اون سفیر هم برای همین میومد و این بود که ساسانی ها نتونستن این رو بفهمن. وگرنه عمر رضی الله عنه جایی میگه من حاضرم بین من اونها دریایی باشه بین ما و امپراتوری فارس، یا کوهی از آتش باشه، چه باشه که ما وارد جنگ نشیم. ولی هی اونا اومدن توطئه کردن، هی اینا اومدن دفع کردن، تمام سرزمین ها فتح شد و بالاخره الحمدلله توحید اومد در این سرزمین و بندگی. اما پس شرط اول الگو بودنه که عمر میبینید این الگو رو دار به شواهد متعدد. ساده زیستی عمره. حالا بحث الگو گفتم، خب همه شنیدید شطوری رو میبینه در چراگاه چاق و فربه، میگن مالکی، میگن مال پسرته، ولی کلا پسرش صدا میزنه شطور مال تو، میگه آره بابا من خریدم چاق باشه بفروشمش. گفت چاق بشه تو چراگاه عمومی؟ میدونی این شطور وقتی میاد که چرا بخوره کنه یا آب بخوره فلان، بالاخره اونجا چراگاه ها حساب و کتابی داشته. همون قدیم تاریخ نگاه میکن توجه میشید که اینجوری رها شده نیستش. میگن آقا شطور پسر عمره، بذارید اول اون آب بخوره. شطور پسر عمره، بذارید اول اون بچره. شطور پسر عمره. میگه تو از رانت پسر عمر استفاده کردی. ببین شطور رها شده است اونجا، تو اونجا بالاخره شطور چاختر شده، مشخصه. این شطور رو بفروشید بدید بیت المال. خب این الگو پذیریه که عمر اجازه نمیده. یا اونجایی که وقتی که بارها دوتا پسرش داره میاد از جنگ با امپراتوری ساسانی بودن، که وقتی میاد ابو موسی اشعری اینها میاد میگه که بالاخره این پول رو بعد ببرید مرکز خلافت. خب اونا میگن خب پس ما خرید کنیم اینجا، مثلا تجارت کنیم، میریم اونجا میفروشیم. وقتی حضرت عمر متوجه شد گفت چرا به دیگران ندادن، چرا فقط به شما دادن؟ این درآمد تجارت هم مال بیت المال. کل این ور اون ور. آخر دیگه با اون پسر بچه‌ام شکایت کردن دیگه از بابا، وقتی در دادگاه قضاوت قرار گرفت گفتم خب اینها سود خودشون رو ببرن، خلافت هم سود خودش رو ببره، بالاخره بیت المال بوده و اگرم ضرر میکردن باید ضرر میدادن. ببینید الگو پذیری در نگاه ها رو داشته باشید. با کسی تعارف نداره. اگر فقر میاد و قحطی میاد، خود عمر اولین کسیه که بعد آثار فقر و قحطی در چهره و در زندگیش نمایان بشه و حاضر نیست غذای خودش رو تغییر بده مگر اینکه همه مردم مثل اون غذا بخورن. خب اینجا الگو پذیریه. ساده زیستی عمر رو کاملا گفتیم نکنید. این فاکتورهایی که در مورد حضرت عمر صحبت میشه. نکته مهم دیگری که روش دست گذاشتن پژوهشگران معاصر در دانشگاه‌های معتبر دنیا در مورد الگو پذیری عمر، اینی که فاصله طبقاتی در دوران عمر وجود نداره. به هیچ عنوان اجازه نمیده در جامعه مسلمانان طبقه وجود داشته باشه. به هیچ عنوان. این نیست که یک طبقه از یک طبقه دیگه برتر باشه، فرزندان خلیفه از دیگران برتر باشن، فرمانروایان و استانداران و فرماندهان جنگی و قاضیان شرع و حکومت این از دیگران. نه اصلا و ابدا هیچ اجازه این چیزی رو عمر نمیده. برابری در تمام ابعاد و از بین بردن فاصله طبقاتی. ما متاسفانه حتی در دنیای امروز خودمون این فاصله های طبقاتی رو میبینیم.
حالا بیننده ای تماس میگیره، من نمیدونم این تماس صداش چجوری بیاد، ببینیم چی میشه. سلام بر شما، بفرمایید. سلام بر شما، بفرمایید. سلام جناب استاد، خوب هستین؟ صحت شما خوب بخیر؟ ممنون از شما، بفرمایید. من متوجه نمیشم، بنویسید، من چون صدا خوب نمیاد وقتی بینندگان ما هم گرفته میشه. گفتم موضوع برنامه شما درباره چی است؟ خب دیگه پس شما نگاه نمی‌کنید، در مورد حضرت عمره. نه من تازه همیان رو دیدم شبکه شما من متوجه نشدم. خوب است نگاه استاد؟ قصد شما خوب است؟ خیلی متشکرم. نمیدونم استاد، من میخواستم یک دو کلمه بگویم دیگه باز خداحافظی میکنم. بفرمایید. اگرچه صدا خوب نیست ولی بفرمایید. مشتاق بودیم که یک دفعه همراه شما صحبت بکنیم. خوشبختانه خداوند ما را یک توفیق داد و شما را خداوند یک توفیق بده که اهل جمعیت المسلمین به یگان اگر به حساب طبق معلومات خودتان به حساب مسلمانان را چیز میکنین، هدایت میکنین، برای راست هدایت میکنین. ممنون شما، تشکری میکنم. و یک میخواستم یک کوتاه درباره حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه بگویم. من شخصا خودم به عنوان از تشیع داخل شیعه هستم. حضرت عمر بسیار دوست دارم، یعنی فلسفه داستان تمام چیزای اینا را خواندم، از شجاعت، از دلیری، از مثلا از درباره خلفای راشدین اینا. من واقعا از در بین اصحاب کرام حالا چیز گفته نشه، همین چی بگم نگهداد بالا گفته نشه. حضرت عمر ابن خطاب کسی یگانه خلیفه ای که بود که خود حضرت عمر گفته جایی که علی باشه عمر است و جایی که عمر باشه حضرت علی است، یعنی علی است. یعنی ما شخصا خودم کسم افتخار میکنم که به خلیفه دوم اسلام و افتخار میکنم که همین تو یک رقم خلیفه دوم اسلام به حساب مسلمانان داشتن و می داشته باشن. و شخصا خودم فدای عمر شم، فدای حضرت ابوبکر صدیق شم، فدای حضرت عثمان غنی و فدای حضرت علی شم. این که مردم چی میگه چی نمیگه به ما مربوط نمیشه. من شخصا خودم خیر اینا رو دوست دارم و واقعا بدون احترام ایمانم دارم و اینا تمام صحابه کرام هر کسی که اینا رو فحش بده یا به حساب دعوا بزنه یا اینا چیز بکنه فکر کنم که دایره اسلام خارج است. یعنی این موضوع ما می‌خواستم بگم، من برای شما این مسئله می‌خواستم بگم. یک دنیا تشکر. هرچند که صدا ممکنه خوب نبوده ولی ممنون از اینکه تماس گرفتید. بریم سر اصل مطلب و ممنون. خوب این بیننده اعتقاد من خیلی حرف دل خودش خوب زد با وجود اینکه از بینندگان اهل تشیع ما بود، ولی دیدگاه جالبی رو ارائه داد و منم راستش بخواید اینجا اصلا به دیدگاه مذهبی نمیخوام نگاه بکنم. گفتم نگاه واقعی تاریخ بشریه، یک نگاه حقیقیه، یعنی اتفاقی که در زندگی در تاریخ بشر افتاده در یک مقطعی از تاریخ جهان. خب گفتیم که پس 4 عامل اصلی رو مد نظر دارن در مورد رهبری تحولگرا یا نوین عمر. یکی این که الگو بودن، رهبر باید الگو باشه که این در عمر میبینید خودش به نمایش گذاشته میشه. ساده زیست باشه که دقیقاً این ساده زیستی رو نه تنها در خودش، بر خانواده خودش، بر اقوام خودش هم این رو تحمیل میکنه. طبیعت عمر این گونه است. خب عمر اون ثروت حضرت عثمان رو نداشت که بتونه از ثروت خودش به خانواده‌اش بدن. خانواده ها خب دوست داشتن که بالاخره خلیفه است، شوخی نیست. خلیفه یعنی بزرگترین قدرت، از این رانت اقتصادی و بیت المال اینا بهره مند بشن، ولی هرگز و هرگز. حتی همسر ایشون ام کلثوم دختر حضرت علی دختر فاطمه نوه پیامبر، میبینید اون هم در این رنج و سختی که عمر بر خودش بار کرده شریک میشه. این همسر در کنار عمر قرار میگیره. خب ساده زیستی هم خب در زندگیشون هست، خودشون و همه. عدم فاصله طبقاتی نمونهش خود عمره. وقتی که داره بار گندم رو برای اون زن یتیم میبره که زن بیوه و کودکان یتیم، اجازه نمیده که اون کسی که خدمتکارش هست اون رو دوشش بکشه که فردا قیامت من بعد جواب بدم. در سفری که داره میره برای فتح فلسطین، سرزمین شام و قسمت ها، با اون کسی که خدمتکارش همراه هست به نوبت رو شتر می نشینن و حاضر نمیشه حتی زمانی که میخواد به اون سرزمین برسه که نوبت خدمتکارش، خدمتکار میگه زشته که شما مهار شتر رو مثل یک برده‌ای بگیرید یا غلامی من رو شتر باشم. میگه نه، نوبت توه. این نشانه های عدم فاصله طبقاتی. اونجاست که اون فرمانروا و علمای مسیحی
که در سرزمین بیت المقدس بودن، میگن این نشانه های کسی که این سرزمین ما رو فتح میکنه. بله عمر این گونه فلسطین رو فتح کرد، صلاح الدین هم همین صورت از این الگوپذیری ها استفاده کرد. اما امروز در چه وضعیتی هستند و بگذریم از اونها. بله این عدم فاصله طبقاتی یکی از مواردیه که در دوران خلافت حضرت عمر ما میتونیم این رو مشاهده بکنیم. من گفتم دیلم یکی از فرماندهان گارد جاویدان ساسانی با 4000 نیرو و خانواده هاشون میان به سرزمین اسلامی ملحق میشن که بتونن از عدالت مسلمانان، هنوز فتح نشده، هنوز به قول معروف فتوحات سرزمین ساسانی و اینها رخ نداده، فکر کنم قبل از جنگ قادسی هم هست، نه دینشون قراره تغییر بدن، نه بالاخره شرایط بد، نه از بهترین موقعیت در شهر نوین باید استفاده میکنن، بهشون جا داده میشه و مثل بقیه زندگی میکنن، علی‌رغمی که مسلمان نیستن، باهاشون مثل اهل کتاب برخورد میشه، چون زرتشتی بودن یا مجوسی مثل همون برخورد میشه. یعنی نه ظلمی نه تبعیضی. این نگاه هاست که زمان رو تغییر میکرد. پیروزی مسلمانان برای این بود، مردم تشنه بودن از دیکتاتوری، تشنه شده بودن برای عدالت، خسته شده بودن از دیکتاتوری و ظلم و ستم. وقتی میفهمیدن سپاه عمر داره میاد، دعا میکردن برای پیروزیشون. به جز موارد محدودی که داریم که لشکریان آموزش دیده‌ای هستن که در برخی جاها مثلا کمینگاه دارن، یا نیروهایی داریم که در قسمت طبرستان، اون قسمت ترک های ساکن قسمت شمال شرقی ایران که حالا قسمتش حالا جزء ترکمنستان است و همین جرجان گرگان امروزی است که حالا بحث تاریخی است که خود جنگاوری‌های خاصی بوده که الحمدلله همه تغییر کرد، یا قسمت‌های در افغانستان. ولی در کل که نگاه می‌کنید می‌بینید نگاهی که وجود داره نگاه تشنگی اونها برای عدالته. پس این عدم فاصله و طبقات اجتماعی که بین خلیفه و یک فرد هیچ تفاوتی در جامعه نیست، خب تاثیرگذار بود. پسر امراس و مسابقه عصباری به یکی میاد میزنه صورتش، میگه بگیر این از پسر مثلا گرامی ترن. طرف میاد خودش میرسونه مدینه، از مصر میاد مدینه، میگه با من این کار کردن. امراس و پسرش میخواد جلوی مردم، میگه قصاص کن، بزن. پدر را هم میگه بزن، میگه اگر این پدر نبود پسر اینجوری نمیشد. و بگید از کی تا به حال کسانی رو که خدا آزاد آفریده شما به بردگی میدید و از خودتون از اونها گرامی‌تر میدید و همه تسلیمن، میدونه لغزش ها رو میدونن. عمر داره اصلاح میکنه و این پرورش یافته مکتب پیامبریه. یکی از نکات مهمی که پژوهشگران و تاریخ نویسان و به ویژه جامعه شناسان سیاسی و در مورد نظام ها و حکومت ها صحبت میکنن، میگن ویژگی مهم حضرت عمر مسئولیت پذیری اون به عنوان یک رهبره. میگن عمر به حدی مسئولیت پذیر بود که اگر هر اتفاقی در هر اشتباهی در هر جا رخ میخواست بده، اون میگفت این به گردن من، مقصر منم، چرا که من امروز امیر مؤمنان هستم. پس اگر در هر گوشه ای از سرزمین هایی که تحت فرمان روایی منه کسی ظلمی بکنه، ستمی بکنه، دزدی بکنه، اتفاقی بیفته، اختلاسی بکنه، من عمر باید جواب بدم. و این مسئولیت پذیری که در سیمای عمر میبینیم، در سیرت ایشون میبینیم، این دنیا رو شگفت زده کرده. امروز خیلی از رهبران دنیا میبینن اصلا حاضر نیستن مسئولیت پذیری داشته باشن. حالا بماند حکومت‌های آخوندی ما و شرایط دنیا رو ببینید، دنیایی که خودش متمدن میدونه. ولی عمر این رو میدونسته که اگر یک حیوانی از روی یک پلی رد بشه، حالا گوسفندی یا حیوان دیگری، و بلغزه به خاطر چوب‌هایی که اون شکسته بوده و پاش آسیب ببینه، عمر باید جواب بده. این حس مسئولیت پذیریش نسبت به جامعه هست، نسبت به مردمه، نسبت به واقعیت هست. و اینها رو که کنار هم دیگه میذارید، میبینید که بین الگو پذیری، ولی الگو بودنش، بین ساده زیستیش، بین برهم زدن طبقات اجتماعی و بین مسئولیت پذیری یک هماهنگی وجود داره. یعنی بین گفتار عمر و بین کردار عمر، اینجا شما میتونید به راحتی این حالت رو ببینید. یا کنید
میگن حالت عمر مفهومی رو داره به بشریت انتقال میده که این مفهوم به گونه‌ای هست که بشر امروز از اون استفاده میکنه برای اینکه ما هم ممکنه دوباره به چنین روزی برسیم، دوباره ممکنه چنین حاکمان ساده زیستی داشته باشیم، دوباره ممکنه با عدالت و مساوات زندگی بکنیم. بله ممکنه، به شرطی که خودمون بخوایم. نگاه کنید، بیننده‌ای گفته من به عنوان یک شیعه مذهب شخصا خودم زیاد دوست دارم خلیفه دوم اسلام، فکر کنم همون بیننده است. آیا ام کلثوم دختر حضرت عمر رضی الله عنه هست؟ لطفاً جواب منو بدید. بله، ام کلثوم دختر حضرت عمر هست، دختر حضرت فاطمه هست و این واضح و روشن هست. زندگی ایشون فرزندی هم خدا به اینها داد به نام زید که مورخین نقل میکنن زید ابن عمر که مادرش ام کلثوم هست و در واقع نوه حضرت علی و حضرت فاطمه هست، میگن با مادر خودش در یک روز در تاریخ وفات کرده. حالا داستان مفصله، ولی بریم سراغ بحث انگیزه الهام بخش. بذار من این یوتیوب رو هم یک نگاهی بکنم ببینم که یوتیوب امروز نزدم، وقت داره مثل باد میگذره، من هم نمیتونم موارد رو همه رو ارائه بدم متاسفانه و چون گذر زمان هست تو یوتیوب که اینجا چیزی نیست جز سلام علیکم و علیکم السلام به همه. میریم سراغ اصل برنامه خودمون. میگه حضرت عمر، میگن وقتی بررسی کردن تاریخ اون زمان رو محققین و اساتید دانشگاه، خلاصه پژوهش‌های دانشگاهی تحقیقاتی و مراکز استراتژیکه، میگه که عدالت محور اصلیش هست، در عین اینکه حالا این فاکتورها وجود داره. هدفی رو میگه در دوران حضرت عمر ما میتونیم به صورت آشکار ببینیم، خیلی جالبه که این هدف میتونه الگو باشه برای سیستم‌های سیاسی و حاکم در دنیای امروز. پژوهش‌هایی گفتم دانشگاه‌هایی که روی این اشاره میکنن، حالا من جملات انگلیسی رو نمیتونم اینجا ارائه بدم چون خودم تو ضعف دارم، ولی ترجمه‌اش رو آوردم. میگه یک هدف کلیدی رو در دوران حکومت عمر میبینیم. خوب دقت کنید، اقامه نظم و عدالت. هر چیزی سر جای خودش باشه، آشفتگی وجود نداشته باشه، در کنار نظم در تمام سیستم جامعه و در همه جا عدالت هم حاکم باشه. چون میدونی بعضیا با دیکتاتوری میخوان نظم ایجاد کنن، با مشت آهنین میخوان نظم ایجاد کنن، با کشتار میخوان نظم ایجاد کنن، با 1001 داستان دیگه. ولی میگه نه، وجود نظم و اصلا این به عنوان اهداف اصلی رو در حکومت عمر شناختن. میگه این رو گویا که سرلوحی خودش داشته که در همه جا نظم وجود داشته باشه، در کنار این نظم عدالت هم وجود داشته باشه. یکی از برگ‌های برنده دوران حضرت عمر میگه اینی که حضرت عمر فکرها رو به کار مینداخت. تنها خودش فکر نمی‌کرد، اهل شورا رو هم به فکر می‌گرفت. کسانی که بودن، هر فردی هم که از هر جایی میومد میگفت برای ما چه باید بکنیم. نگاه کنید، مثال میزنم، برای حجاج اون زمان فکر کرده بود که مثلا حاجیانی که دارن میان به سمت مکه از چه مسیرهایی میان، استراحتگاهاشون، مواد غذایی، حتی برای مسافران این کار رو انجام داده بود، محاسبه کرده بود که هر مقطعی که اینها میرن مثلا از صبح را میفتن تا هوا به غروب میرسه در چه جایی میتونن استراحت کنن، در اونجا استراحتگاه باشه، مواد غذایی، آب آشامیدنی، استراحتگاه آماده تا به مکه برسن یا بخوام برگردن. و همین رو هم برای مسافران در مسیرهای اصلی قرار داده. یعنی خیلی چیزی که الان شما شاید در دنیای امروز به صورت پولی فقط فراهم باشه، توی داره تو جاده هایوی میری، خب اونجا خب استراحتگاه هست ولی باید پول بدی، ولی اینا همه رایگان بوده که یک مسافر یا یک کسی که برای حج میره گرسنه نمونه، اگر پول نداره بتونه سیر بره و سیر برگرده، امنیتش برقرار باشه، پل‌ها رو تعمیر کردن، جاده‌ها رو فراهم کردن. مثلا اینها چیزایی که در دوران عمر هست. ببینید، یک فکرها رو به کار می‌گرفت، چه باید کرد. حتی میومد میپرسید که آقا در امپراتوری روم در مورد این مسئله چه میکنن. حتی در بحث تجارت نگاه کنید، تجار اومدن مثلا صحبت میکنه، گفت شما چه میکنید؟ ما داریم مثلا کالاهامون رو میبریم اونجا به سرزمین رومی ها، از ما 10% مالیات میگیرن.
خب در می اومدن رومی ها، می اومدن از چین، می اومدن از این ور. تجارت همیشه در دنیا بوده، وارد سرزمین های اسلامی و اون پهناوری می شدن. و حضرت عمر گفت عجب، پس ما هم برای کسانی که غیر مسلمانن میخوان کالا بیارن از اون کشورها مالیات میذاریم. بعد باز برای غیر مسلمانانی که در سرزمین اسلامی زندگی میکردند و به جای زکات که ما زکات میدیم جزیه مالیات میدادن، باز برای اونها گفت این سهم مثلا 50% تخفیف بخوره. حالا که تاجران ما میرن اونجا دارن مالیات میدن، خب تجار اونم بیان مالیات بدن و این جهت بهبود شرایط اقتصادی. فکرگیری در دولت ساسانی چگونه امپراتوری ساسانی سازماندهی میکرد، مثلا نظامیانشون و مردمشون و کشاورزان، چون میدونید اینها از سیستم های غلات اینها استفاده میکردن. مدائن در بهترین موقعیت کشاورزی دیگر در 10 کیلومتری بغداده و سرزمین اهواز یا خوزستانی که اصطلاحاً امروز میگن بهترین شرایط کشاورزی رو در این مناطق وجود داشت. خب چجوری اینا سازماندهی میشد، مدیریت میشد؟ اینها رو همه رو سوال میکردن. حتی مثلا میدونید که مثلا اسکندریه انبار قلعه امپراتوری روم بود. خب اینا محاسبه میکردن در اون زمانی که آمور رماده شد به امر و آز، خب با مردم مدینه گرسنن. حالا وقتی که شما از این سیستم استفاده کنید و به داد مردم مدینه تو این قحطی برسید. نگاه کنید این جریان عمر که تونست این تحول فکری رو ایجاد بکنه که ایجاد دیوان حکومتی، یک سیستم منظم حکومتی برای اولین باره. نگاه کنید بله کشورهای ساده امپراتوری‌های دیگه داشتن، اما در تاریخ عرب همچین چیزی وجود نداشت. حالا تبدیل شدن به یه امپراتوری الگو برداری میکنه با دقت، محاسبه، دفتر، ضبط، همه چی بوده. افراد، مشخصات مثل سیستم آمار امروز همه چی وجود داشته، برنامه بودجه، یعنی یک سیستم مالی منظم. اینها مواردی که حضرت عمر روش کار کرده، سیستم مالی منظمی که میگه الان که اقتصاددانان بررسی میکنن چگونه این سیستم رو عمر مدیریت میکرد، چگونه این مباحث اقتصادی تقسیم میشد، تا جایی که حتی حضرت عمر میگه قبل از شهادتش، میگه اگر عمر تا سال دیگه زنده باشه یک چوپانی در کوههای یمن اگر بخواد بهش حقش داده بشه، قبل از اینکه آفتاب صورتش رو سرخ کنه ما حقوقش رو بهش میدیم. زن بیوه‌ای که در سرزمین عراق هست یا در کنار رود فرات یا هر جا هست، قبل از اینکه بخواد از تو خونش بیاد بیرون بره از مثلا مرکز اون حکومت حقوقش رو بگیره، ما حقوقش رو در خونش بدیم. کاملا یک سیستم برنامه‌ریزی شده که امروز اصلا شما شگفت زده میشید چگونه این اصلاح نظام. نکن اینها دانشمندان متخصصین دنیای امروز رو درگیر کرده. شما دنبال این نباشید فلان آخوند چی میگه فلان چی میگه. تقسیمات و سیستم اداری که حضرت عمر شکل داده خیلی عجیبه. استانداران میبینید جداً، مسئولان امور دارایی بیت المال جداً، دعوتگران جدا هستن. در یک مثلا سرزمین شام میبینید یکی مسئول امور مالیه، یکی مسئول دعوت و وعظ و پند مردمه، یکی فرمانده نظامیه، یکی فرمانده سیاسیه. تقسیم بندی های عجیبی که داره. قاضی که برای در تمام این مناطق قاضی قرار داده شد، یعنی شکل دادن دادگاه‌هایی بر اساس آزادی کامل. خیلی عجیبه. یعنی برای اولین بار قاضیانی رو عمر تعیین میکنه، شرایطی رو تعیین میکنه که قاضیان محکمه داشته باشن، ساختمان جدا از سیستم حکومت. چون معمولا گاهی میدیدی که خود فرمانروایان در قبل قضاوت میکردن یا در همون جا بودن که بالاخره شورایی میگه نه، ساختمان یا دادگاه بعد محکمه قضایی ساختمانش جدا میشه، قاضی مستقل میشه، قاضی آزادی کامل داره. نگاه کنید امروز در دنیای امروز میگن برای رسیدن به یک نظامی مثلا دموکراسی به اصطلاح دنیای امروز میگن آقا دادگاه آزاد لازمه، رسانه آزاد لازمه، حقوق شهروندی لازمه. همه اینها میبینید سازماندهیه. دادگاه میتونه خلیفه را هم محاکمه بکنه و این میبینید در دوران خود عمر و در دوران خود حضرت علی این عملا وجود داره. که اصلا در این کلان این در تا سالهاست، تا قرنها این ادامه داشت. قاضی از استقلال کامل بهره منده. هر فرد میتونه بالاترین فرد رو در جامعه به محکمه قضایی احضار بکنه. خب اینها رو داشته باشید. همه اینا رو که کنار هم میذارن میبینید که یک عجیب میشه صحنه. یه بخش مهمی که حالا من نگاه بکنم
که اینجا سلام علیک، این چیزی میخواید بگید بنویسید که مشکل هست برای من این گوشی تا وقتی این سیستم ما درست بشه. بیننده ای زنگ میزنه از ایران، بنویس، من در خدمتم، یا پیام صوتی حد اکثر بذار. در دنیای امروز شما برید همین الان یوتیوب رو بزنید، شاید هم تو کانال ماهواریتون هم بتونید پیدا کنید. مبحثی وجود داره به نام هوملس، بی خانمانان. برید ببینید، تو کالیفرنیا هست، تو فیلادلفیا هست، حتی تو نیویورک هست، برید ونکوور هست، تورنتو هست، در بسیاری از کشورهای دنیا. حالا در اروپا اینها سیستمشون به صورت سوسیال دموکرات هست، تونستن این بخش اقتصادی رو به نوعی پوشش بدن. یعنی ضمن اینکه نظامشون دموکراتیکه، اومدن یه سری احکام سوسیالیستی رو گرفتن. حالا یک اشتباه بزرگی که نویسندگان معاصر ما کردن، وقتی که به دوران خلافت راشده و بعد حکومت‌های خلافت‌های اسلامی دیگه نگاه می‌کردن، می‌اومدن میگفتن آقا همین الگوهایی که مارکس و لنین دارن در اسلام هم هست. ولی در واقع اینها مالکیت همیشه در انحصار حکومته و تقسیم میشه، ولی در اونجا نه، مالکیت فردیه، اما عدالت، مساوات و توجه به فقراست. خوب دقت کنید، دنیای امروز قدرتمندترین کشور و ثروتمندترین کشور دنیا امریکاست، ولی ببینید صدها هزار بی خانمان داره، معتاد داره، ریختند و آوارند، و در همه جای دنیا اینجوریه. یکی از چیزهایی که بشریت رو و میگفتم متخصصین و جامعه شناسان سیاسی، حکومتی و اقتصادی و خانوادگی ذهنشون، من بودم مجموعه مقالات من در آوردم، اینی که میبینن که آقا عمر توجه ویژه‌ای داره به فقرا. در دوران خلافت عمر برای فقیران جامعه، فقیران کیان؟ کسایی که نمیتونن توان کار داشته باشن، به عبارتی ابزار کار ندارن یا توان کار ندارن، یا در شرایطی دیگه هستن که دیگه هیچ به هیچی، مسکینن به همین صورتی، کسانی که دیگه نیاز به کمک دارن. میبینید یک پوشش ویژه‌ای در دوران خلافت حضرت عمر شکل میگیره، یک سیستم اداری برای کمک به نیازمندان، فقرا، مسکینان، در راه ماندگان و یتیمان و بیوه‌ها. کاملا یک سیستم اداری منظم. کسی نمیتونه بگه که در اون دوران من گرسنه موندم، و خودش هم بررسی میکرد، سر میزد، میرفت این ور اون ور. یکی از عجیبترین و شگفت‌انگیزترین مواردی که دوست عزیز زنگ میزنی، لطفاً بنویس که ما هم بتونیم مطلبمون رو به جایی برسونیم، یا بنویس یا صداتو بذار، من اگه کوتاه باشه پخش میکنم. امروز میبین چقدر زمان گذشت، پس بنویس تا من بتونم مطلبتو پخش کنم. دوست عزیز، امروز مشکله، بگی آقا میریم فلان جا فرماندار این برخورده کرد، فلان جا با ما این برخورده کردن. یک کشور، خب بزرگ، هر کشوری، همین کشور خودمون ایران رو در نظر بگیرید، 10 استان وجود داره، استانداران و فرمانداران و بخشداران، و میبینید هر ظلم جنایتی میشه. میگه زنان بلوچی که ما رو معدن بودن، دیدی چگونه مورد ضرب و جرح قرار دادن، هیچ کی پاسخگو نیست. اما در دوران حضرت عمر سیستمی شکل داده بود برای مدیریت و کنترل والیان خودش، فرماندهان نظامی خودش، مسئولان بیت المال خودش، قاضیان خودش. این سیستم این گونه بود. یک جاسوسانی رو میفرستاد، حالا نمیگیم جاسوس، افرادی با لباس مخفی و معتمد میرفتن به این مناطق ببینن مردم از اون والی، فرماندار راضی هستن نیستن، چی میگن. کنترل نامحسوس. خودش به صورت نامحسوس در بسیاری از موارد می‌بینی حضرت عمر میره و والیانش رو مدیریت میکنه. اندکی اگر مردم مشکل داشتن، اونها رو میکشون، بالاخره والیان رو کنار در جمع مردم باید جوابگو میبودن. در داستان سعید ابن عامر که یادتون هست که وقتی حضرت عمر رفت، مردم گفتن آره والی ما اینجوری، سعید ابن عامر رو آورد جلوی مردم رو محاکمه کشید.
مورد عجیبی که حضرت عمر داشت، هر کسی هم که از اون سرزمین میومد اولین سوالی که ازش میکرد والی شما چجوریه، رفتارش چجوریه، خونش چجوریه، اقتصادش چگونه است، مردم باهاش چجوری برخورد میکنن. در ایام حج که خب بالاخره همه والیان می اومدن و رسمی بود که در اون موقع بود، خود حضرت عمر هم که حضور پیدا میکرد، به عنوان یک همایش جهانی تک تک این والیان رو مثل دونه های تسبیح محاسبه میکشید و از حاجیان که مناطق اومده بودن از اونها سوال میکرد. یک مدیریت عجیبی بر این جریان والیان وجود داره. و بعد نکته مهمی هم که در این مدیریت حضرت عمر هست، این سیستم رفاهیه. حالا برخی موارد هست که من نمیتونم بهش اشاره بکنم. همه اینها رو بذارید کنار. وقت میگم خیلی طولانی، کاش متاسفانه وقت نیست. اون چیزی که اینجا وجود داره در مورد حضرت عمر، میگه سلام، خیلی خوشحالم که حالتون خوبه، متن نمیشه، انشالله در برنامه بعدی مزاحم میشم. خب الحمدلله علی کل حال. الله متعال شما رو خیر بده، در برکت دعوت شما خیلی از اهل تشیع هدایت شدن، حقیقت رو فهمیدن. امیدوارم خیر باشه. ما اصلا دنبال فرقه گرایی نیستیم. یه حقیقتی تو اهل سنت هم ما دیدیم چند روز پیش گفتیم دیگه، سحر و جادو و حقه بازی هم وجود داره. حقیقت رو امیدواریم بفهمیم، به شما ارائه بدیم. حالا این حقیقت رو میتونید محک بزنید، ببینید در هر دینی، آیینی، هر گروهی میتونه وجود داشته باشه. بریم از این سراغ این نکته که بر اساس نظریاتی که الان بررسی میکنه، آخه ابعاد اینقدر حکومتداری و نبوغ عمر عجیبه، بحث تواضع و امانتداری. تواضع و امانتداری اینها رو کنار هم میذارید، پاسخگویی، حساسیت ویژه حضرت عمر، اصلا تعجب میکنید. حالا همه اینها رو بذار، تواضع فلان، نفوذ اجتماعی خود عمر با تمام این احوال میبینید در جامعه نفوذ داره، محبوبیت پیدا کرده. این نیست که تنها این صداقت، این پاکدامنی، این تواضع، این سیستم برنامه‌ریزی، این الگو بودن، این ساده زیستی، این که اون چیزی که میگفت با عملا در زندگی خودش بود، نفوذ اجتماعی بالایی در حضرت عمر آورده بود. همین نفوذ اجتماعی و تصمیم گیری های سریع، نگاه کنید، دیدید که یک پروژه، یک کاری میخوان انجام بدن، از این دست به اون دست، سیستم بوروکراسی میگن فلان. شما در تاریخ خلافت حضرت عمر میبینید که تصمیمات سریعاً به اجرا در میومد. این گونه نبود بگن چند ماه دیگه تا بررسی بشه. اینجاست که در اون دوران 10 سال خورده‌ای میبینید که تغییرات برای جهان بشری به یک شگفتی تبدیل شده که 3 مورد رو در مورد حضرت عمر محققان میگن. یکی اینکه از نظر دینی، شخصیتی، اخلاقی، یعنی اینها در عمر به گونه‌ای بود که این شرایط قرار داده بود. حالا جالبه که در تمام این دورانی که ما داریم اشاره میکنیم، همش جنگه. چندین امپراتوری و 10ها فرمانروا و حاکم در جنگ بوده، یعنی آرامش یک ثانیه هم وجود نداشته. تمام این اتفاقات در دوران جنگ برنامه‌ریزی شده، جنگ‌های گسترده، فتوحاتی که یکی پس از دیگری بوده. این گونه نبوده که بگی مثلا مسائل این عادی بوده. ببخشید عزیزان، چون وقت محدوده، من می‌خواستم اسامی دانشگاه‌ها و مقالات و PDF-های اینها رو گذاشته بودیم که دیگه الان نمیشه، اما داشتم میگفتم این الگوی رهبری عمر فاروق رضی الله عنه همون خواسته بشریت در واقع. اما آیا این الگو تکرار خواهد شد در دنیای امروز یا نه؟ این دیگه بستگی با حال بشریت داره. ولی واقعیت اینه که کجای عمر که انسانها تشنه عدالتن، تشنه آزادیان، تشنه مساواتن، تشنه برابریان. تا فرصت دیگه و برنامه دیگه، خدایا رو نگهدارتون باشه.